آیا تا کنون کسی رو دیدی که با احساساتی دست و پنجه نرم کنه که میتونه غلطه ولی گرفتار یک عشق ممنوعه شده است؟ فدرا. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به روایت یکی از تاریک‌ترین و پیچیده‌ترین الگوهای روانشناختی میپردازیم. عقده فدرا، داستان عشق ممنوعی از یک نامادری که به استعاره‌ای از روابط پیچیده و آسیبزای خانواده ترکیبی میپردازد. فدرا دختر مینوس پادشاه کرت و ملکه پیساوه از خاندان افسانه‌ای اما نفرین شده به دنیا آمده بود. او همسر دوم تسئوس پادشاه آتن شد. فدرا خواهر آریادنه بود، همان زنی که روزگاری تسئوس را از دست مینوتور نجات داد، اما تسئوس با قلبی سنگین اون را در نکسس رها کرده بود. این ازدواج بیش از آن که از عشق باشد برای تحکیم قدرت بود. تسئوس پیش از این با هیپولیتا ملکه آمازون‌ها ازدواج کرده بود و پسری به نام هیپیلوس داشت. اما هیپولیتا کشته شد و هیپیلوس با پدر و نامادری خود بزرگ شد. هیپیلوس جوان زیبا و پاکدامن زندگیش را وقف شکار و پرستش آرتمیس الهه شکار کرده بود. دل بدو داشت و از هر آلودگی دنیوی دوری می‌جست. فدرا دل به هیپیلوس باخته بود، قادر به کنترل این وسوسه نبود. او نمی‌توانست این احساس را پنهان کند. هیپیلوس از نگاه‌های هوس‌آلود نامادریش روی برمی‌تافت. فدرا که از عشق بی پاسخ و طاقت فرسا به سطوح آمده بود دست به حیله شوم زد. او نزد تسئوس رفت و گفت پسرت کوشید ناموسم را در هم شکند و مرا آلوده سازد. تسئوس از خشم کور شد. او پوسایدن خدای دریا را به انتقام خواند. پوسایدن اسب‌های هیپولیتوس را چنان وحشی و رمنده کردند که جوان بیگناه زیر سم اسبان خود جان داد. فدرا از کردار خود پشیمان شد و به زندگی خود پایان داد. واژه فدرا در یونان باستان به معنای روشن، درخشان و خوشحال است و از ریشه فعل فانیو به معنای آشکار کردن یا نور دادن گرفته شده است. شکل مذکر این واژه فایدروس است و نام یکی از شاگردان سقراط که افلاطون رساله فلسفی را با همین نام درباره جایگاه عشق در معرفت شناسی، وجود شناسی و همچنین تناسخ نوشته است. عقده فدرا که به میل عاطفی یا جنسی شدید نامادری به پسر خوانده‌اش گفته می شود، در روانشناسی تحلیلی نمادی از روابط پیچیده و آسیبزا در خانواده‌های ترکیبی می باشد. این مفهوم توسط محققانی مانند کولمن و برو مطرح شد و نشان دهنده پویایی‌های سرکوب شده، پرتنش و گاه بیمارگونه میان والدین ناتنی و فرزندان است. عشق نامادری به پسر همسر یکی از کهن‌ترین بنمایه‌های داستان‌های عاشقانه در جهان محسوب می‌شود و همچنان در زندگی واقعی بازتاب‌های دردناکی دارد. درک این عقده و شناسایی نشانه‌های آن می‌تواند از بروز آسیب‌های جبران ناپذیر در خانواده‌ها جلوگیری کند. ریشه‌های روانشناختی عقده فدرا معمولاً در نیازهای عاطفی برآورده نشده، سرکوب تمایلات جنسی عاطفی و بحران‌های هویتی نهفته است، به طوری که نامادری ممکن است از کمبود عاطفی در رابطه با همسرش رنج ببرد، احساس ناامنی درباره جایگاه خود در خانواده داشته باشد و ناخودآگاه به دنبال پر کردن این خلأ از طریق پسرخوانده باشد، همراه با تلاش برای جلب توجه و تایید رفتارهای افراطی نشان می‌دهد. حسادت نسبت به رابطه پدر و پسر یا رقابت ناخودآگاه با مادر زیستی نیز یکی از عوامل مؤثر است. تمایل به کنترل و دخالت بیش از حد در زندگی پسرخوانده گاهی با نوسان بین محبت افراطی و خصومت همراه می‌شود. این تمایلات سرکوب شده در ناخودآگاه در نهایت به شکل‌های مخرب و پیچیده‌ای در روابط خانوادگی بروز می‌کند. آلفرد میسر در سال 1969 در مقاله معروف خود The Fedra Complex این مفهوم را با عقده اودیپ و الکترا مقایسه کرد. عقده اودیپ میل پسر نسبت به مادر زیستی، رابطه خونی. عقده الکترا میل دختر نسبت به پدر زیستی، رابطه خونی. عقده فدرا میل نامادری یا ناپدری نسبت به فرزند ناتنی بدون رابطه خونی می باشد. فدرا میان عشق و مرگ،
شهوت و شرم، خواسته و وجدان گرفتار شده است. ژورژ باتای فیلسوف فرانسوی فدرا را نماینده کسی می‌داند که آگاهانه به عشقی تن می‌دهد که می‌داند جز ویرانی برایش نخواهد داشت، اما شدت تمایلاتش چنان قوی است که نمی‌تواند از آن دوری کند. این افسانه عشق ممنوعه نامادری به پسرخوانده‌اش در فرهنگ‌های متعدد با تفاوت‌های کوچک تکرار شده است. هیپولیتا و فدرا در یونان، سیاوش و سودابه در ایران، یوسف و زلیخا در سنت یهودی و اسلامی و در سایر ملل و فرهنگ‌ها. طرح اصلی این داستان‌ها چنین است: همسر پادشاه یا بزرگی عاشق ناپسری یا پسرخوانده خود می شود و عشق و تمایلات خود را بدو ابراز می کند، اما پسر به سبب پاک دامنی و وفاداری به پدر یا پدرخوانده به خواهش‌های نامادری پاسخ نمی‌دهد. زن نیز با توطئه چینی و نیرنگ در پی انتقام برمی‌آید و پدر را می‌فریبد تا مجازات سختی برای پسر خود روا دارد. در مقاله اکبر نحوی و علی امینی به بررسی موارد گوناگون عشق میان نامادری و ناپسری در روایات اساطیری، ادبی، تاریخی ملل مختلف می‌پردازد و آنها را با یکدیگر مقایسه می‌کند. در شاهنامه فردوسی، سودابه همسر کیکاووس شاه ایران زن زیبا و پرشور بود که دل به سیاوش پسر جوان و رعنای شوهرش باخت. سیاوش از مادر خود زیبایی و شجاعت به ارث برده بود. سودابه که نمیتوانست آتش دلش را فرو نشاند، نامه‌ای نوشت و به دست دایی پیر فرستاد که از عشق زار و بیمار است و طاقت زیستن ندارد. اما سیاوش که شاهزاده پاک و نجیب بود، چون این سخن از دایی پیر شنید دلش به رنج افتاد و گفت که هرگز آن را نخواهد پذیرفت. سودابه که از شرم و خشم سخت برآشفته شده بود، جامه بر تن درید و نزد کیکاووس شتافت و سیاوش رو به بدکاری متهم ساخت. سیاوش برای اثبات پاکی خود از آتش پیمای گذشت و از میان شعله‌های سوزان بی آسیب بیرون آمد. نه بر تنش و نه در جامه‌اش هیچ اثری از آتش ننشست. اما این پیروزی آغاز دردها بود. سیاوش که دل از پدر و دربار بریده بود، راهی توران شد و در آنجا به دست افراسیاب کشته شد. این گونه تهمت سودابه سرنوشت سیاوش را به تراژدی تلخی بدل کرد که خون او زمینه جنگ‌های خونین ایران و توران گردید. همچنین داستان زلیخا همسر عزیز مصر که عاشق یوسف پسرخوانده‌اش شده بود. یوسف به دلیل پاکدامنی و ترس از خدا پیشنهاد او را رد می‌کند. زلیخا با دروغ ادعا می‌کند که یوسف به او تجاوز کرده و این منجر به زندانی شدن یوسف می‌شود. البته این داستان پایان بندی متفاوتی دارد. بروز عقده فدرا در خانواده‌های ترکیبی می‌تواند پیامدهای روانی اجتماعی جدی برای فرزند ناتنی و ساختار خانواده داشته باشد. از جمله آسیب‌های روانی مانند اضطراب، گناه، سردرگمی، مشکلات در روابط آینده، از دست دادن اعتماد به بزرگسالان و بروز رفتارهای پرخاشگرانه یا انزواطلبی. این وضعیت همچنین باعث ایجاد تنش در روابط خانوادگی، فروپاشی احتمالی ازدواج، آسیب به سایر فرزندان و انزوا از جامعه می شود. اولین گام برای مقابله با این چالش آگاهی، پذیرش مشکل و درک پویایی خاص خانواده‌های ترکیبی است. و اما در کیهان بی انتها، سیارک فدرا 174. فدرا 174 سیارکی سنگی در کمربند اصلی سیارک هاست که در سپتامبر 1877 توسط جیمز کریک واتسون، ستاره‌شناس کانادایی آمریکایی کشف شد و به یاد این اسطوره نامگذاری گردید. کانال را سابسکرایب کنید و با زدن زنگوله از برنامه بعدی مطلع شوید. برنامه بعدی به یک الگوی روانشناختی اشاره میکنه که افراد با تمام موفقیت هایی که به دست میارن باز هم به شایستگی خودشون شک دارن، چرا که نقطه ضعف خود را آگاهن. حالا تو برایم بگو امروز چگونه میتوانیم در خانواده های ترکیبی که روز به روز رو به افزایش است مرزهای سالم بسازیم تا از تکرار تراژدی باستانی جلوگیری کنیم. در کامنت ها نظر خود را بنویس و ویدیو را برای دوستانت ارسال کن.
عشق زمانی زیباست که در جای درستش باشد. عبور از مرزها نه تنها به خود بلکه به بسیاری آسیب میرساند. شاید پاسخ در این باشد پایبندی به برخی از محدودیت‌ها. تا درودی دیگر.